سلام علیکم، بفرمایید. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. استاد عزیز بزرگوار، خوب هستید ان شاء الله؟ سلامت باشید برادر عزیز تاجیک، بفرمایید. من فقط در یک موضوع میخواستم صحبت کنم. پیشتر یک نوار رو دیدم استاد، یک آخوند در منبر نشسته بود و داشت درباره خانم نرگس، نمیدونم همسری امام زمانی اونها است یا که مادر امام زمانی اونها است، و او داشت دروغ‌های میگفت که صلیب رو در گردی او چی ماندند و اون شخصی که میخواست با اون خانم نرگس خانوادار شود بالای منبر برآمد و از بالای او افتید و خوشش رفت و خلاص یک دروغ و گفتکاری های گفتن و آنها میخواهند که اصلا همین چرا امام مهدی رو و یهودیا خیلی که دجال رو یهودیا انتظار هستند، اصلا با همین نقل و چیاشون میخواهند که دجال رو در شایان مسلمان ها فهمونند که این همون امام زمان است. لیکن الحمدلله که شبکه های شما هست ما میبینیم این گونه دروغ تلبیس های آنها رو و میفهمیم، درک میکنیم که در حقیقت دروغگو روسیا هستند و خداوند خوری این دنیا و آخرت رو بر آنها نصیب میگرداند. و از برنامه خوبتان بسیار تشکر میکنم استاد عزیز، خیلی خوشحالم که با شما در تماس شدم. الله یار و نگهبانتان. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. تشکر از شما برادر عزیز بزرگوار. ببینید، من بارها گفتم یکی از کارهایی که آخونده انجام میدن این است که در مقابل مقدسات اسلام، مقدسات ساختگی جعلی خودشون رو میارن، بعد به اشکال مختلف به این مقدسات توهین میکنن به شکلی که طرفدارانشون متوجه نمیشن، فکر میکنن این فضایلی است. در حقیقت هدف شیعیان، علمای شیعه، از ساختن این مقدسات بدنام کردن اسلام است. مثلا میگیم قرآن کتاب مقدس، معجزه جاویدان، ذالک الکتاب لا ریب فیه، هزار یک فضایلی که قرآن کریم داره. اومدن در مقابل قرآن امام زمان رو درست کردن که 17,000 آیت است. امام زمان از ترس کشتش هم با خودش برداشته برده فرار کرده. در مقابل رسول الله صلی الله علیه و سلم که شجاع بودن، پیامبر الهی بودن و همین کافی است که سرور و سید همه مخلوقات، اومدن توهین های به این حضرت کردن که انسان خجالت میکشه بیان بکنه، از توهین به همسرش گرفته تا الی ماشاءالله. سیدنا علی رضی الله تعالی عنه رو که یکی از اصحاب جلیل القدر رسول الله صلی الله علیه و سلم و در خانه رسول الله بزرگ شده، اومدن بهش پشه گفتن، الاغ گفتن، بهش نمیدونم شتر گفتن، هزار یک توهینی که در کتاباشون ما بارها نشون دادیم. در مقابل اون مهدی که رسول الله صلی الله علیه و سلم به آمدنش بشارت داده بودن و ما مسلمانان قبول داریم که در آخر از زمان شخصی میاد که نامش نام رسول الله و نام پدرش نام پدر رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم است و دنیا رو پر از عدل و داد میکنه، اومدن امام زمان ساختگی خودشون رو ساختن. بعد خیلی زیرکانه در لابلای کتابهاشون توهین کردن به این شخص. یکی از این توهین ها رو در کتاب حق الیقین، این کتاب ملا باقر مجلسی است که صاحب همین دایره المعارف خرافات شیعه بهارالانوار، این هم صفحه بعدش که در ایران هم اتفاقا چاپ شده، حق الیقین ملا باقر مجلسی در صفحه 279 و 278 و 279. کلا این صفحات رو برید بخونید. در صفحه 276 شروع بکنید، داستان مادر امام زمان هست که خلاصه این اسمش ملیکا بوده و دختری یکی از پادشاهان روم بوده و در یکی از جنگ ها اسیر میشه و بعد این به دست مسلمان ها میفته و اینو به عنوان برده میگیرن و خلاصه
میارن و در بازار میفروشن. و در همین صفحه 278 مطلب جالبی است که الان من یک جمله میگم، به نظر شما اگر یک زنی، یک دختری در خیابان بیاد، در تهران، در اصفهان، خدای نکرده در هر شهری، در هر کشوری که باشه، داد بزنه که پرده عفتش پاره شد، شما چه تصور میکنید؟ یک دختر جوانی زیبارویی در یکی از خیابانها به خیابان اومده، در یکی از شهرهای بزرگ، در بین مردم داد میزنه که پرده عفتش پاره شد. وقتی یک دختر، یک زن میگه پرده عفتش پاره شد، یعنی چی؟ یعنی بهش تجاوز شده؟ یعنی بهش دست درازی شده؟ در همین صفحه بعد از اینکه این داستان رو ببینید که در صفحه 278 حق الیقین از دو شیخ بزرگوارش، محمد ابن بابوی قمی و شیخ توسی، در کتابای غیبتشون آوردن که خلاص همین داستانی که گفتم و یک دختر زیباروی رومی بود و دختر یکی از پادشاهان روم بود در شهر سرمنرها در سامرا. خلاصه در اینجا امام علی نقی برده فروشی رو میفرستن و خلاصه نشانی این دختری که قرار مادر امام زمان بشه، نشانش اینه که جامعه حریر کنده پوشیده است و ابا و امتناع خواهد نمود. آن کنیز نظر کردن مشتریان و دست گذاشتن ایشان بر او و خواهی شنید که از پس پرده صدای رومی از او ظاهر می شود، پس بدان که به زبان رومی می گوید وای پرده عفتم دریده شد. یکی از مشتریان خواهد گفت که 300 اشرفی میدم بخیر. خلاصه این کنیز رو که داد میزده که پرده عفتش دریده شد رو، وای پرده عفتم دریده شد، این کنیزک رو بخر و بیار. خلاصه این کنیزک رو میخره و میاره و در خونه، بعد یک شبه حامله میشه و از این شخص، از این کنیز، امام زمان، اونم از ران متولد میشه. من قبلا مدارکشم نشون داده بودم. این از کتاب حق الیقین. در کتاب کافی دوستان این صفحه رو نشون بدن، اصول من الکافی، تالیف محمد ابن یعقوب کلینی، در باب مولد ابوالحسن موسی بن جعفر، در اینجا در صفحه 477 جلد اول، کنیزی رو میارن پیش امام ابی جعفر محمد باقر، میگه اخبرنی عنکی ابکر انت ام ثیب، به من خبر بده که تو باکره هستی یا که ازدواج کردی. قالت بکر، گفت که نه باکره هستم. قال و کیف، چطور تو باکره هستی؟ ولا یقع فی اید النخاسین شیء الا افسده، در حالی که در دست برده فروشان هرچی بیفته اونو فاسدش میکنن. یعنی چیکار میکنن؟ یعنی بکارتشو بر میدارن. ببینید چطور با زیرکی این کارا رو انجام. در اینجا در اصول کافی آورده که هر برده‌ای، کنیزی که به دست برده فروشا بیفته باش همخوابی میکنن و فاسدش میکنن. اونجا آورده در حق الیقین که داد میزد این برده، این کنیزک رومی که مادر امام زمان باشه، ملیکا یا نرجس، که داد میزد که پرده عفتش پاره شد. و این زیرکانه اینها چیکار میکنن؟ به اهل بیت رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم توهین میکنن و اهانت میکنن. و خیلی چیزای رکیکی هست، دوستان خودشون برن مراجعه بکنن به بهارالانوار. احمد جان نشان بده، این کتاب بهارالانوار هست، چاپ اولش در جلد 51 در صفحه 128 و همچنین در صفحه 8 خیلی چیزای زشتی رو در اینجا آورده که خلاصه این بردر، این کنیزک رو می بردن و خلاصه بین رانهایش می نشستن برده فروش ها، و یعنی حرفای رکیکی که در مورد مادر امام زمانشون گفتن. همه اینها هدفش چی است؟ هدفش توهین کردن و اهانت کردن به یکی از مقدسات اسلام که
امام مهدی است که در آخر زمان میاد، اما اینا از اون این گونه ساختن. حالا برای اینکه بپوشانن که کنیزکی که در دست برده فروش ها افتاده، خدا میدونه چند مرتبه بهش تجاوز کردن و باردارم شده، اومدن گفتن حالا چیکار بکنیم که این قضیه رو ماسمالی بکنیم. گفتن که بله، یک شبه حامله شده و از رانم بچهش به دنیا آمده. اینا رو ما نمیگیم، خدا لعنت بکنه و ملائکه و همه جن و انس این آخوندهای دین فروش رو که این گونه به مقدسات اسلام توهین میکنن. آه